سلام و درود عرض میکنم خدمت همه دوستان و همراهان عزیز. امیدوارم که حال همگی خوب و خوش و عالی باشه. توی این ویدیو قراره بهتون بگم که چجوری با $100 یعنی با حداقل سرمایه شما میتونید وارد بازار کریپتو بشید و فعالیت خودتون رو شروع کنید. با من همراه باشید. خب بچه‌ها، امیدوارم که حالتون خوب باشه. همونطور که اول ویدیو گفتم، قرار هستش که بهتون بگم چجوری با $100 شما میتونید که وارد دنیای کریپتو بشید و سرمایه گذاری خودتون رو توی این بازار شروع کنید. اولین قدمی که شما باید رعایت کنید برای اینکه خب داخل بازار بتونید سود بکنید اینه که مدیریت ریسک و مدیریت سرمایه داشته باشید. یعنی چی؟ یعنی شما اول باید توی بازار دووم بیارید، بقا پیدا کنید تا بتونید که حتی به سوددهی برسید. خب پس راز اولمون راز بقا، یعنی اول ما باید زنده بمونیم تو بازار، کل سرمایه‌مون رو از دست ندیم تا موفق بشیم که سرمایه‌مون رو رشد بدیم. پس مهمترین رکن و مهمترین اصلی که شما باید رعایت بکنید اصل مدیریت سرمایه است. خب حالا مدیریت سرمایه یعنی چی؟ قبل از اینکه بریم به سمت کلا مبحث مدیریت سرمایه و اینکه بهتون بگم اون $100 رو شما چجوری میتونید پخش کنید داخل کریپتو، باید بهتون بگم که نکته مهم اینه که صرافی درستی رو انتخاب کنید. مثلا یک سری صرافی ها کارمزدشون زیادتره، یک سری صرافی ها کارمزد فعالیت توشون کمتره، چون حجم واردی شما به بازار $100 و خب حجم یعنی حداقلی هستش داخل این مارکت. پس باید صرافی رو انتخاب کنید که کارمزد کمتری داره. حالا کدوم صرافی ها کارمزد کمتری دارن؟ صرافی هایی که نقدینگیشون زیاده. اوکی، شما میتونید از قسمت اکسچنج بخش اثبات برید، صرافی هایی که نقدینگیشون بالا هست رو اینجا مشاهده بکنید. مثلا رنک اول با اوریج لیکویدیتی 938. اوکی. رنک دوم بای بیت با اوریج لیکویدیتی 702. ولی همینطور صرافی های دیگه به سمت پایین. اما نکته که اینجا وجود داره اینه که ما به عنوان ایرانی که داخل ایران داریم زندگی میکنیم فعالیت توی صرافی بایننس رو نمیتونیم داشته باشیم، چون که خب صرافی بایننس ایرانی ها رو تحریم کرده. شما باید وریفای حتما توی این صرافی انجام بدید. پس به همین دلیل صرافی بایننس و نمیدونم بای بیت و کوین بیس که مال آمریکاست و آپ بیت و اینا کنسل میشه. شما باید بیاید پایین تر. مثلا صرافی ال بانک توی این لیست اولین صرافی هستش که شما میتونید داخلش فعالیت داشته باشید و با ایرانی ها هم اوکیه، یعنی الزامی نیست فعلا داخلش احراز هویت بکنید و میتونید داخلش فعالیت داشته باشید. پس از کل این صرافی قبلا بینگیکس بود رنک 13 هم که شما میتونستید مثل البنک فعلی بدون احراز هویت و اینا داخلش کار کنید، ولی این هم احراز هویتش رو اجباری کرد. به همین دلیل الان صرافی بعدی که ما میتونیم ازش استفاده کنیم البنک 541 تا نقدینگی داره. صرافی بعدی XT هستش با 557 average liquidity. ولی نکته‌ای که اینجا حائز اهمیت این ردیفه، ببینید trading volume یعنی حجم معاملاتی که توی 24 ساعت گذشته روی این صرافی ها ما داشتیم چجوری بوده. اگر اینجا رو توجه کنید، صرافی البنک 1,390,000,000 تقریبا، صرافی XT به 1,000,000,000 نمیرسه. پس اگر بین این دو گزینه من بخوام انتخاب کنم، قطعا صرافی البنک رو انتخاب میکنم که خب حجم معاملاتیش بیشتره و رنکینگش هم بالاتره. و حالا صرافی دیگه هم هستن که شما میتونید اینها رو مثل تو بیت که با ایرانیا کار میکنه میتونید بررسی های لازم رو بکنید. این هم مثل صرافی بینگیکس، با اینکه حالا رنکش پایین تره ولی حجم معاملاتیش و نقدینگیش خیلی خوبه. مثلا اگر نگاه کنید بایننس 938
تو بیت 854، یعنی واقعا یه چیز خوبیه. یعنی اگر بخوایم بگیم بین تو بیت و البنک و ایکس تی، به شخصه تو بیت و البنک رو پیشنهاد میکنم. پس این شد از انتخاب صرافیتون. میریم سر وقت مبحث مدیریت ریسک. ببینید بچه، شما اولا با توجه به اون ریسک پذیری که دارید باید ببینید که خب چه شخصیتی دارید. شخصیتی دارید که ریسک پذیری بالایی داره یا ریسک پذیری کمی داره. من حالا حد وسط رو در نظر میگیرم. برای اینکه شما این $100 رو بخواید تقسیم کنید، میتونید $70 یا $60 رو باهاش یک سری ارزهایی بخرید که قیمتشون کمه اما رنکشون و نقدینگیشون و مارکت کپشون بالاه. خب و با مابقی اون پول که حالا $30 یا $40 میمونه، شما میتونید برید داخل بخش فیوچرز با لورج های معقول، مثلا 4 و 5 و دیگه نهایت دیگه بخواید ریسک پذیری رو به اوج خودش برسونید لورج 10 بخواید معامله کنید و حالا سودی که از اون بخش به دست میارید رو چیکار میکنید؟ میبرید روی دوباره بخش اثبات ارز میخرید، یعنی به سبدتون ارز اضافه میکنید. وقتی که بازار یک جهشی به سمت بالا انجام میده، سبد شما هم رشد میکنه و شما از اونجا هم میتونید کسب سود داشته باشید. مثلا با اون بخش حالا $60-70 که گفتم، شما میتونید چه ارزهایی رو خریداری کنید؟ ارزهایی مثل دوج کوین که قیمتشون رو میبینید فعلا زیر $0.5 و میتونید یک مبلغ خوبی ازش خریداری بکنید. کاردانو، سوی که یکی از پرپتانسیل ترین پروژه های سال جاری میتونه باشه و لینک خب قیمتش یه ذره بالاست. بریم پایین تر. خب نیر رو میتونید تهیه بکنید. و یکی از ارزهایی که من خودم به شخصه خیلی دوستش دارم و به نظرم توی سالهای جاری میتونه رشد خوبی داشته باشه، ارز اوندوه. اما توجه به این مسئله بکنید که ارزهایی که میخرید الزامی وجود نداره که این ارزها طی مثلا 1 سال جاری 2 سال جاری بخوان یعنی 2000% رشد کنن، 3000% رشد کنن. نه، اینجوری نیست. و الان این چیزایی هم که من بهتون معرفی کردم این نیستش که شما الان پاشید برید هر چی که دارید و ندارید و بذارید روی این ارزها و این ارزها رو بخرید. صرفا یک توصیه است، یک حالا راهکار و یک روش. الان من اینا رو معرفی کردم، شما شاید اصلا بخواید برید پپه بخرید، شاید اصلا بخواید برید اوه بخرید. خب پس به این منظور برداشت نکنید که الان من برم اوندو بخرم یا الان من برم مثلا دوج کوین بخرم. صرفا با توجه به اون میزان مبلغی که اول ویدیو مثال زدیم گفتیم میتونید این کارها رو انجام بدید. یعنی ریسک و همه چی این مواردش با خودتونه که حالا میرید ریسکش رو میپذیرید، میخرید یا حالا نمیخرید یا هر کاری که میکنید مسئولیتش با خودتونه. اون دو هم جزء ارزهای RWA. منتها در کنار اون دو ما یه OM مانترا هم داشتیم که OM خب یه ریزش سنگینی رو تجربه کرد و تقریبا قیمتش به 0 رسید و اونایی هم که داشتن من جمله خود من ضرر زیادی رو روی OM دادیم و اون دو روی همون حوزه‌ای هستش که OMه، ولی به نظر من اون دو از OM قوی تره و میتونه بهتر هم باشه. اما این به این معنا نیستش که شب بخوابیم صبح پاشیم همچنان هم اون دو وجود داشته باشه. هر اتفاقی توی بازار کریپتو ممکنه بیفته. پس هیچ وقت با کلیه دار و ندارتون وارد بازار نشید. هیچ وقت با پول وام و نمیدونم قرض و اینجور موارد وارد بازار نشید. پول اضافتون رو میتونید بیاید توی این بخش سرمایه گذاری بکنید. حالا این میگم مسئولیتش با خودتونه و این پیشنهادی نیستش که من بگم شما برید الزاما اینو بخرید و سود میکنید. پس میتونید این ارزهای رو مثلا که قیمتشون
بسته به اون میزان سرمایه که دارید بررسی بکنید، ببینید از هر کدوم از ارزها چقدر میتونیم بخریم و توی سبدمون نگه داریم. نکته بعدی، وقتی که ارزها رو خریداری کردید هیچ وقت توی داخل کیف پول صرافیتون نگه ندارید. اگر که ویدیوی مربوط به اشتباهات رایج تازه کارنا رو ندیدید حتما برید اون رو ببینید، چون که توی اون ویدیو من این سری نکته گفتم که برای هر معامله‌گری، برای هر تریدری، کلا برای هر کسی که توی این بازار لازمه که اون موارد رو بدونه. به هیچ عنوان ارزهایی که حالا می‌خرید، حالا چه بیت کوین، چه اتریوم، چه حالا هر ارز دیگه، حتی چه تتر، داخل صرافی نگه ندارید. میتونید منتقل کنید به کیف پولتون و تو کیف پول خودتون نگه دارید، حالا یا کیف پول نرم افزاری یا کیف پول سخت افزاری. پس سرمایه‌تون رو بهتون گفتم چجوری اگر سرمایه کمی دارید تقسیم بندیش کنید و در رابطه با انتخاب صرافی هم خدمتتون توضیح دادم. امیدوارم که این ویدیو مورد استفاده شما عزیزان قرار گرفته باشه. موفق و مایل باشید. روز خوش.